داخل تابستون به غیر از بازی کرد. حسی کنی بریم. سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو گزارش شده است. مصادف با هفته اهدای عضو Mas hazırım. Dünya bekle bana. Dünya bekle. Apa sih? Ada. Berat sih lo kata. Om biar. Berat. Sarta vek. Bead aleme. امروز آخرین روز سال تحصیلی هستش و من امروز آخرین روزه که میام مدرسه. دنیا قشنگ بشه. و نه من دیگه نمیام. نه دیگه نمیام. ببینید خب ازتون میخوام که حالا اگه من سال دیگه معلمتون نشدم یا معلم تو یه چیز دیگه بود بهش احترام بذارید، درساتون رو همیشه بخونید، همیشه به حرف پدر و مادرتون گوش بدید، به بزرگترها احترام بذارید، قبل از هر چیزی کارهای خوبی انجام بدین، کارو بد نکنید، حرفای زشت نزنید و سعی کنید که در آینده آدم‌های بسیار موفقی بشید. یه جورایی واقعا دلم واسه همه تو تنگ میشه، ولی خب دیگه همینه. من هر سال میرم داخل یه منطقه تدریس میکنم و شاید تا چند سال دیگه اینجا نیام. باش. نه. داخل تابستون به غیر از بازی کردن سعی کنید که درساتون هم یه مروری داشته باشین. خب مواظب خوبی‌های خودتون باشین. سال دیگه بیشتر درس بخونین و آرزو میکنم که به آرزوهاتون برسین. آره چه نه؟
دیگه تموم شد دنیا، دیگه من نمیبینمتون. سلام دوستان، معرفتون باشیم. دوستان ماشینی هم داخل خب حالا یه نفر از بینندگان عزیز لطف مقداری پول واریز شده داخل کانال که باهاش ابوالفضل ما پیا ببرشون داخل شهر موزیک اسباب بازی سیشون. به خاطر همین من تصمیم گرفتم امروز یه فیلم اختصاص به همین کار و یک موضوع بسیار مهمی هم هستی که باید در موردش صحبت به آخر ویدیو حتما این کاری حالا زیبا. احساسگی یا بلندتر؟ حالا برعکسش حالا درست یا نیاد
ستة رسول ولا تزرعني شيرك يعني دي مخانة على رسي ما فيش جشيم ودي دي مخانة على Sikni Perio. Sikni. Sikni Perio. Perio. Yemniyor. Tudo. Tudo.
Feria sikni feria. این خروسک به خود جبتره. ها؟ sikni feria. ست پریود ست بیا بستنی اوناست. الان دارم من سربازم بازی کنم. Acı yazıyorsun. Hani ben derza yerine koyun içinde. Dokunu yediyor. Ders bak. Ders bak. بخ عزیزم بخ قاسم انت چه کردی برمیتم من شربی تا بود بریم روزگاری پنجه پنجه بهاری سلامی مجدد خدمت همه شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. خب امروز متاسفانه باز یک خبر بسیار تلخ و اندوهگینی بهم رسیده و این چه یکی از دانش آموزان منطقه عشایر متاسفانه در حین رانندگی تصادف کرد و متاسفانه فوت کرد. ولی قبل از اینکه فوت کنه زندگی 3 نفر رو نجات داد. حتما میپرسید چگونه این کار انجام داد. خانواده این فرزند از اون جهت که یک آدم‌های بسیار شریف و محترمی بودن، وقتی فهمیدن پسرشون دیگه بر نمیگرده و مردنش حتمی هستش، رضایتنامه رو امضا میکنن که اعضای بدنش به کسانی که نیاز دارند به اون اعضا اهدا بشه. به خاطر همین دکترها اعضای بدن این بچه رو گرفتن و زندگی 3 نفر رو نجات دادن. و میخواستم از اینجا هم به این خانواده تسلیت بگم، امیدوارم که غم آخرشون باشه و ما رو در این مصیبت شریک خودشون بدونم و همین که ازشون تشکر کنم که زندگی اون 3 نفر رو نجات دادن. متاسفانه در منطقه ما کمتر کسی
حاضر به انجام چنین کاری هستش، چون از حرف مردم میترسن مردم بگن چه اعضای بدن یکی از اعضای خانوادهشون رو در مقابل پولی اهدا کردن و فروختن، در صورتی که واقعا این طرز تفکر بسیار غلط هستش. و در انتهای ویدیو حتما یه کلیپی از این خبر واسهتون میذارم که حالا کسی به من اتهام دروغگویی نزنه. در مورد ساخت ساز و تخریب خونه هایی که قراره تا یک هفته آینده صورت بگیره از من سوالاتی پرسیدین. چی میخواستم بگم؟ حدود 99% از اونها واقعا مجوز ساخت ساز ندارن. سوال پرسیدین که چرا وقتی میدونن همچین کاری رو باید انجام میدن، یعنی خونه ها تخریب میشن، دوباره این کار رو انجام میدن و خونه ها رو بدون مجوز میسازن. دو دلیل داره. دلیل اول این که میخوان دوباره از نو شروع به تولید محتوا کنن با ساخت ساز، ولی دلیل دومم این است که میخوان از احساسات شما دوستان و بینندگان عزیز سوء استفاده کنن و کمک های نقدی دریافت کنن. به این دو دلیل اونها همیشه در حال ساخت ساز هستن، اون هم به صورت غیر مجوز. و تنها 2 خانواده تا به حال من مطمئن شدم که مجوز دارن، اون هم در روستا، که یکی از اونها خانواده پرن و دیگری خانواده دارال هستش. ولی خانواده دارال در کوهستان به صورت غیر مجاز در حال ساخت ساز هستن و به زودی شاهد تخریب ساخت سازهایی که کردن هستیم و خواهیم بود. برسیم به بقیه سوالات شما. میشه حداقل بگی این چه کانالی؟ خب منظورت اگر کانال من هستش، یک کانالی است که از زندگی روزمره خودم فیلم برداری میکنم و در این حین سعی میکنم به سوالات شما بیشتر توضیح بدم و از آداب و فرهنگ مردم ایران بیشتر توضیح بدم که شما بیشتر آشنا بشین و فریب سایر رسانه ها رو نخورید. برای اولین بار میپرسم آیا تماشای تبلیغات در کانال شما درآمد دارد؟ خب بله، بعضای هر تبلیغی مقدار پولی به کانال واریز میشه. امران لطفاً بگو اطراف لردگان بیشتر از سردشت است؟ احتمالاً روستاهای دیگری هم وجود دارد. اگر در شهر گران است شاید در جاهای دیگر به دنبال زمین بگردید. خب تعداد روستاهای اطراف شهرستان لردگان حدود 350 روستا هستش که از این حیث بزرگترین شهرستانی هستش که تعداد زیادی روستا در خودش جا داده. ببخشید. و حتما این کار رو انجام خواهم داد، چون منطقه سردشت واقعا منطقه خوبی نیست، هم از لحاظ فرهنگی نسبت به بقیه جاها عقب افتاده و هم از لحاظ امنیت دچار مشکل هستش. از مهم تعریف و تنظیم کردین که واقعا ازتون ممنونم. میخواستم از شما یک سوال بپرسم. آیا اگر یکی بخواهد طلاق بگیرد، اگر زن رضایت ندهد نمیتواند جدا شود؟ نه، اینجوری نیست. حق طلاق با مرد هستش، یعنی مرد میتونه هر وقت که
تصمیم بگیره زن رو طلاق بده. فقط در این صورت برعکس میشه که حق طلاق قبل از ازدواج به زن داده بشه. وضعیت درمان بیماری آیمران چگونه است؟ خب بیماری من خدا رو شکر فعلا پیشرفت چندانی نکرده و به همین زودی ها به شهر اصفهان یا شهر شیراز حتما سفر میکنم برای درمان. آیا زنان در ایران اجازه رانندگی ندارند؟ زنان در ایران اجازه رانندگی خودرو دارند ولی اجازه رانندگی موتورسیکلت رو ندارند. چرا شبکه‌های تلفن همراه فکر می‌کنند می‌توانند همیشه همه را فریب دهند؟ نمیدونم، ولی خب کسانی که این کار را انجام میدن به خوبی دارن این کار را انجام میدن و تعداد زیادی بازدید از این طریق دارن کسب میکنن. امروز نرخ یورو چقدر هستش؟ الان بهتون میگم. اگر پیداش کنم خب دلار آمریکا حدود 82,400 تومان هستش و هر یک گرم طلای 18 عیار حدود 6,249,000 تومان هست و نرخ یورو، قیمت یورو نود و یک هزار و 350 تومان هست. متاسفانه حالا تورم در این 2 روز در ایران واقعا افزایش چشمگیری داشته. اگر یادتون باشه من 2 کیس سیمان برای حالا سروش خریداری کردم که به مبلغ 300,000 تومان بود و امروز وقتی داشتم پرسجو می‌کردم همین 2 کیسه سیمان میشد حدود 600,000 تومان، یعنی تورم 100%. از کجا می‌دانید که چه مقدار کمک به طرف دیگر داده شده است؟ خب خبرها در این منطقه میپیچه و همه با خبر میشن که چقدر دریافت کردن. مثلا با ماشین‌های مدل بالا میان، با ماشین‌های بسیار شیک و بسیار گران قیمت و وقتی ازشون سوال میپرسن میگن این مقدار کمک به ما شده. زبان فارسی سوال کردین که آیا کلمات بیشتری داره نسبت به انگلیسی یا اسپانیایی؟ خب زبان فارسی یکی از کهن‌ترین زبان‌های جهان هستش، ولی خب من دقیق جواب سوالتون رو نمیدونم، پس بهترین کار این هستی که از هوش مصنوعی بپرسم. آیا تعداد کلمات زبان فارسی از زبان انگلیسی و اسپانیایی بیشتر است؟ خب گفته پاسخ کوتاه داده.
خیر، تعداد کلمات زبان فارسی از زبان انگلیسی کمتر است و از زبان اسپانیایی احتمالاً کمتر یا در حد آن هست. مقایسه حدودی تعداد واژگان رو گفته. این چه زبان انگلیسی بیش از 600,000 واژه داره و در برخی منابع بیش از 1,000,000. در زبان اسپانیایی حدود 100 تا 150,000 واژه و فارسی حدود 100,000 واژه ذکر شده. انگلیسی به دلیل وامگیری گسترده از لاتین، فرانسوی، آلمانی، اسکاندیناویایی، یونانی و زبانهای دیگر واژگان بسیار زیادی دارد. فارسی اگرچه از زبانهای غنی محسوب می شود و ریشه‌ای کهن دارد، اما به اندازه زبان انگلیسی گسترده واژگانی ندارد. خب خودش اومده سوال پرسیده هوش مصنوعی چرا ممکنه فکر کنیم فارسی واژگان بیشتری دارد؟ گاهی این تصور به خاطر موارد زیر به وجود می آید. 1. وجود مشتقات زیاد. در فارسی از یک ریشه می توان 10 واژه مشتق ساخت، مثلا نوشتن، نویسنده، نوشته، نگارش، نگارگر، نگاشتن، نوشتار. تلفظهای گوناگون و واژه‌های ادبی و عامیانه دلیل دیگریش هست. گاهی یک واژه در فارسی چند شکل دارد، مثلا برادر، برادرش، برار، داداش، کاکا. اینا همشون به معنی برادر هستش. وجود واژه‌های فارسی، عربی، ترکی و حتی روسی و فرانسوی در کنار هم در گفتار روزمره. خب این هوش مصنوعی واقعاً یک پیشرفت چشمگیری بوده در این چند سال اخیر و یادم میاد اولین باری که از هوش مصنوعی استفاده کردم حدود 3 سال پیش بود. زمانی بود که کسی در این منطقه، یعنی منطقه لردگان، ازش استفاده نمی کرد و حتی بلد نبودن داخل این هوش مصنوعی یعنی ChatGPT ثبت نام کنن، چون کشور ایران رو تحریم کرده بود و اون موقع یک شماره خارج از ایران رو برای ثبت نام می‌خواست. ولی خب بلد نبودن اون شماره رو پیدا کنن و نمیتونستن ازش استفاده کنن. خب دوستان، امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشین. مثل همیشه دوستتون دارم. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدارتون. ما ایثار خانواده مرحوم صادق انصاری امید زندگی رو در دل 3 بیمار نیازمند عضو بیشتر کرد. اعضای بدن صادق انصاری بارزی که بر اثر تصادف دچار مرگ مغزی شده بود، پس از جداسازی به 3 بیمار نیازمند به عضو اهدا شد. خانواده بزرگوار ایشون با هماهنگی هایی که انجام شده، با مشورت هایی که صورت گرفته، تصمیم بر اهدای اعضای بدن ایشون کردن که اهدای عضو یعنی اهدای زندگی. وظیفه دونستیم که چند تا خانواده را، حالا هر تعدادی که از این جسم بچه ما بتونن زندگی بگیرن، از این غم نجات بدیم و شاید این یه ثوابی باشه برای روح این فرزند. از 25 تا 31 اردیبهشت ماه هفته اهدای عضو نامگذاری شده است. مصادف با هفته اهدای عضو، اعضای بدن جوان 13 ساله آقای صادق انصاری اهل روستای بارز شهرستان لردگان با رضایت خانواده فهیم و نودوستشون جهت اهدا به بیماران نیازمند جداسازی و اهدای گردید. 4 ماه We are with Bakhtiari nomads, and we are slowly gathering our things to start the migration.
The unique nature of Zagros is going to surprise us. And what is better than pristine nature? Crossing the river is not easy at all, but nomads have known the way and method of crossing this difficult nature for years. Cooch is a great adventure for photographers. Unique scenes of people who lived in these mountains from centuries ago. Bakhtiari nomads migrate twice a year, spring and autumn. Every year, the number of families passing through Zagros decreases, but there are still families who like this lifestyle. We love joining and accompanying these families. We find the meaning of life with them. Away from the pollution of urban life, and without mobile phones and internet, we find ourselves. We will be immersed in the beauty of Zagros and experience something that we will never forget.
Go, Johnny, go.